بسیاری هنوز هم عقیدهشون اینه انقلاب مشروطه به دست انگلستان صورت گرفته. به عبارتی اونها فارغ از عقیده و مرامی که دارن، نظرشون اینه که ظاهرا چون بعد از مشروطه در نهایت انگلستان حضور موثرتری در ایران پیدا میکنه، این انقلاب و حرکت آزادی خواهانه تحت قدرت انگلستان اتفاق افتاده، در صورتی که اینطور نیست. جنبش مشروطه خواهی ایران خیلی قبلتر از زمان بحبوحه انقلاب مشروطه شروع شده بود. در حقیقت از زمان حضور مستشاران خارجی و رفتن دانشجویان ایرانی و سفرای دربار به کشورهای دیگه و استبداد ناصرالدین شاه که باعث فرار کردن خیلیا به خارج از ایران و دیدن و دونستن اهمیت قانون در رشد و بالندگی یک کشور و حقوق مردم اون کشور شده بوده، باعث شد که خیلی از درباریان و ناصرالدین شاه در خصوص این موارد نامه و توصیه نامه بنویسند و همیشه این امر به صورت یک خواسته براشون در کلام و نوشته هاشون حضور داشته باشه. از یک طرف هم ناصرالدین شاه که قدرت گرفتن و اختیار عمل صدر اعظم رو زیاد میدید، از این شرایط برای کم کردن قدرت صدر اعظم استفاده کرد. تقریباً زمزمه‌های مشروطه در دوره ناصرالدین شاه با تصمیم ناصرالدین شاه برای ایجاد دولت و وزارتخانه ششگانه به تقلید از دولت‌های دیگه شروع شد. دربار ناصرالدین شاه و شاه با این کار می‌خواستن که نفوذ شاه رو افزایش بدن. از طرفی میان چهره‌های سرشناس و رجال اون زمان که رشد کشورهای دیگر رو می‌دیدن، کسانی هم به دنبال دلایل عقب‌ماندگی ایران بودند و راه حل رو در رسیدن به حاکمیت قانون می‌دونستن که شالوده‌اش رو هم با همفکری در جلسات خودشون پایه‌ریزی کردن. در این دوران انجمن‌های ملی که بیشتر درونمایه مذهبی داشتند و در مخالفت با حاکمیت ظلم بودن، که بعدها هم به نام ملیون توی انقلاب مشروطه معروف میشن، تشکیل میشه. یکی از این انجمنها رو سید جمال الدین اسدآبادی به نام شرکت جمعیت اسلامی تشکیل داده بود که اتفاقا چندین بار هم ناصرالدین شاه از او مساعدت و مشاوره میگیره و البته بعدها ناصرالدین شاه به خاطر اطرافیانش با سید جمال الدین مشکل پیدا میکنه، اما حالا هدف اصلی این انجمن صنعتی کردن کشور و پوشیدن منسوجات داخلی به جای پارچه‌های خارجی بوده. توی همین دوران هست که ما سازمانی رو در ایران داریم به نام فراموشخانه که توسط میرزا ملکم خان ناظم الدوله که قبلا ریاست شورای دولت دربار ناصرالدین شاه رو داشته تأسیس میشه. این سازمان در اسم به هدف نشر عقاید دموکراسی و بشردوستی ایجاد شده بود، اما سیاست این سازمان در نهایت با تصمیم به این که ضمانت رشد ایران تنها با در اختیار گرفته شدن کامل امور کشور توسط خارجی قابل انجام هست، در بین عموم مردم به جانبداری از حضور انگلستان تعبیر و تفسیر میشه. فراموشخانه توسط خود حکومت هم منحل میشه، یعنی ناصرالدین شاه دستور انحلالش رو میده. بعد از ترور ناصرالدین شاه در این زمان دو نهاد دیگه هم حضور داشتن که یکی انجمن فراماسونری ایران هست و یکی دیگه هم انجمن آدمیت. انجمن فراماسونری ایران در ابتدا در جهت مبارزه با دولت در گرفتن قرض و وام از دولت‌های دیگه توسط عده‌ای تشکیل میشه که خود این افراد در نهادهای فراماسونری جهانی
در اروپا حضور داشتن. اما این انجمن هیچگاه به شکل رسمی عضوی از نهادهای بین‌المللی فراماسونری نمیشه. مبارزه سری این انجمن با شرایط تحمیلی به مردم در اون زمان در جهت نشر آگاهی و بیداری و روشنی مردم بوده. مثلا یکی از کارهاشون ستون‌نویسی روزنامه بوده که اعضای این انجمن برای خودشون اون رو به عنوان یه وظیفه میدونستن. یه نمونهش مثلا در روزنامه حبل‌المتین که اون موقع در ایران اجازه انتشار نداشته، بسیار از قرض دولت روس گله‌مندی میکنن. این انجمن حتی شبنامه هایی رو هم منتشر میکرده که حتی تا دربار شاه و اتاق خواب شاه منتشر میشد. البته به خاطر همین نزدیک شدن زیاد به دربار مظفرالدین شاه، با دستگیری یکی از مستخدمین شاه و اعتراف اون، بسیاری از جمله داماد شاه موقرالسلطنه دستگیر و به غضب مظفرالدین شاه و البته با وساطت زنان دربار به شکل تحقیرآمیزی در میان درباریان و عموم مردم خوار و رسوا میشه. از فعالیت‌هایی که انجمن فراماسونری داخل ایران داشته خیلی اطلاعاتی در دست نیست، چون اطلاعاتشون رو خودشون بعد امضا کردن. فقط موضوعی که لازم میدونم اینجا بگم اینه که خود سید جمال الدین اسدآبادی هم خودش عضو لوژ فراماسونری فرانسه بوده و یکی از مخالفین دربار قاجار و از مخالفین سرسخت صدراعظم اتابک میرزا بوده که اون زمان به روسوفیل بودنش یا طرفدار روس بودنش معروف بوده. طوری که عده بسیاری این عقیده رو دارن که بعد از واقعه قتل اتابک میرزا دولت ایران سید جمال الدین رو از دولت عثمانی طلب میکنه، اما پادشاه عثمانی اون رو به ایران تحویل نمیده و شایعه هست که پادشاه عثمانی خودش سید جمال الدین رو مسموم میکنه و میکشه. مجمع آدمیت هم بعد از اینکه فراموشخانه با تلاش‌های میرزا ملکم خان ایجاد شده بود و به دلیل مخالفت ناصرالدین شاه و از یک طرف هم افشای قرارداد لاتاری که ملکم خان مؤسس فراموشخانه توی اون دخیل بوده عملا فرو میپاشه و در همون زمان هم اون تشکیل میشه. عملا دوستان و نزدیکان ملکم خان به تأسیس مجمع آدمیت رو میارن. در مورد مجمع آدمیت دو دیدگاه متفاوت وجود داره که به خاطر نامه این مجمع قبل از وقایع مشروطه و توصیه برای برقراری مجلس مردم و بازگرداندن حقوق ملت به عنوان کانون آزادیخواهی و مبارزه علیه استبداد در زمان مظفرالدین شاه و محمد علی شاه میدوننش. از یه طرف دیگه هم یه عده‌ای مجمع آدمیت رو عامل خاموش کردن شعله مشروطه خواهان میدونن. رئیس این مجمع میرزا عباس قلی خان آدمیت قزوینی هست که خیلی به فرد آراسته و شیفته آزادی بودنش شهرت داره و البته سالیان سال هست که باز هم از این مجمع زیاد اسنادی رو نشده به خاطر اینکه هیچ اسنادی بروز ندادن. توی قضیه قتل اتابک میرزا وزیر اعظم هم خیلی از زنها به سمت مجمع آدمیت کشیده میشه که دلیلش هم یکی از پسران رئیس مجمع آدمیت بوده که اون زمان با انجمن آذربایجان همکاری داشته و تو محل قتل وزیر دستگیر میشه و پدرش رو عامل این توطئه چین این قتل اتابک میرزا معرفی میکنه که البته بعد از مدتی که نامه و مکاتبات میرزا ملکم خان با مجمع آدمیت در خصوص مصالحه با میرزا اتابک و مهمان شدن اعضای انجمن توی باغ اتابک رونمایی میشه و اونجا مشخص میشه که میرزا اتابک یه جوری سوگند عضویت توی این مجمع رو داشته، کلاً ظن گمان از این مجمع در خصوص قتل اتابک میرزا برداشته میشه. اتفاق دیگه‌ای که باعث میشه در میان انجمن‌های مخفی ایران
این موضوع از اهمیت باشه اینه که ظلم و جور درباریان باعث میشه در سفر مظفرالدین شاه به فرنگ خیلی از روحانیون به سمت سفارت انگلیس متمایل بشن و تقاضای کمک از انگلستان در جهت سرنگونی شاه داشته باشن. اما این مکاتبات رو که اگه بخوایم مطالعه کنید پر از چاپلوسی و تملق برای انگلیسی هست که از جانب روحانیون انجام شده. در حقیقت همینطور که به عبارتی اول صحبت‌ها در مورد دخالت انگلیس و اون تفسیر مردم در مورد مشروطه گفتم، انگلستان زمانی خودش رو وارد مشروطه میکنه که از پیروزی مشروطه طلبان کاملا مطمئن باشه و هیچ زمان تا زمان تاریخ انقلاب 1905-1906 انگلیس هیچ تلاشی نمیکنه که در میان جانبداری از حالا مردم در مقابل ظلم ستم شاه طرف مردم رو میگیره. اما با تمام این تفسیرها انگلیس تمام تلاش خودش رو میکنه تا در میان مشروطه خواهان نفوذ بیشتری داشته باشه و عوامل خودش رو به میان مشروطه خواهان میفرسته و اونها رو افزایش میده و بالاخره فرمان مشروطیت که از جانب مظفرالدین شاه برای تشکیل مجلس امضا میشه این قضیه به پایان میرسه. ولی خب با روی کار اومدن محمدعلی شاه بعد از مدتی مسیر مشروطه خواهان هم به سمت انگلستان بیشتر میشه که البته دلیلش هم برمیگرده به حرکت افراطی ها که باعث میشه انقلاب مشروطه بیشتر به سمت انگلیسی ها کشیده بشه. یکی از این انجمن ها انجمن آذربایجان و افرادی مثل حیدر امااوغلو و محمد حسن تقی‌زاده هستند که با سوء قصدی که به محمدعلی شاه میکنن عملا محمدعلی شاه رو به سمت منحل کردن مجلس میکشونن. محمدعلی شاه در ابتدا با مشروطه خواها موافق بوده و اصلا نقل هست که تو زمان کودکی خودش زمانی که همه رجال قاجار توی کاخ گلستان نشسته بودن محمدعلی شاه از بزرگان دربار در مورد قرض‌های دولت ایران میپرسه و میزان بدهی‌ها رو ازشون میخواد. اونا بهش میگن و بعد مدتی میگه خب اینها رو باید چطور پرداخت بکنیم، اما کسی جوابی نمیده. بعد رجال از محمدعلی شاه میپرسن که خب شما چه راه حلی دارین؟ میگه من از شما و عایدات شما بدهی‌ها رو پرداخت میکنم. همین جواب و غرور محمدعلی شاه دشمنی رجال رو با محمدعلی شاه به یه جایی میکشونه که عملا محمدعلی شاه به دامان روسیه میفته. حالا تقی‌زاده و انجمن آذربایجان هم همسو با خواستهای این رجال باعث میشن که محمدعلی شاه این چنین با مشروطه خواهان دشمنی پیشه بکنه. پس از اینکه حالا محمدعلی شاه به کمک لیاخوف روسی مجلس و میدان بهارستان رو به توپ میبنده و عملا باعث کشتار 500 تن از مشروطه خواهان میشه، انگلیس به فکر مذاکره با روس‌ها برای کنترل امور و کنترل محمدعلی شاه میفته. توی همین زمان واقعی میدان بهارستان هست که جورج چرچیل دبیر اول سفارت انگلیس متوجه بازوی اصلی انقلاب یا همون انجمن‌ها میشه و در حقیقت در واقعه به توپ بستن مجلس توی میدان بهارستان هست که ما حضور بسیاری از انجمن‌ها رو میتونیم ببینیم، تا اونجایی که وزیر مختار روس نه تنها انجمن‌ها رو حتی مجلس رو یاغی و آشوبگر اعلام میکنه و دستور به عدم تشکیل مجلس میده. به گفته حالا یکی از تاریخ‌نگارای معاصر احمد کسروی بیش از 180 انجمن فقط در یک شهر، اونم تهران، در بوبوی انقلاب مشروطه 1905-1906 حاضر بودن. مثلا حالا توی یکی از همین نوشته‌هاشون نقل هست که شاهدین اون
واقعه در میدون بهارستان ابتدا انجمن شاه‌آباد رو میبینن که با اون زمان خب قوای نظامی هم داشته به شناخته شده هم بوده، با همراه لوح انجمن و پلاکارد وارد میدون بهارستان میشه برای اعلام موجودیت با مخالفت با شاه. اون پلاکارد رو توی حجره‌های میدون بهارستان شروع میکنن آویزون کردن و به گفته حالا ملک زاده که یکی از تاریخ نگاران معاصر هم هست، بیش از 200 پلاک آویزون میشه. یا مثلا ایوانوف شرقشناس روسی میگه که انجمن بردگان و انجمن مستخدمین سفارتخانه‌های خارجی انجمن‌های جالب این دوران بودن. در مورد انجمن ایالتی آذربایجان، خود ایوانوف روسی اون رو به عنوان یکی از بازوهای مهم مشروطیت میدونسته که عملا هدایت قوای تهران و تبریز رو به عهده داشته. البته خب بیراه هم نیست، چون دو حزبی که بعد از مشروطه ایجاد میشن عملا با ختمشی این انجمن هست که از همدیگه جدا میشن. حزب اعتدالیون اجتماعیون که بیشترشون هم روحانیون و شاهزادگان قاجار هستن، عملا از سیاست عامیون، حزب عامیون که به سیاست سوسیال دموکراسی هم بودن، زیاد موافقت نداشتن و تندروی حزب آذربایجان و رادیکال بودن مبارزه رو زیاد تایید نمی کردن. از شاهکارهای انجمن تبریز میتونیم به ساختن بمب دستی و اقدام برای کشتن حاکم آذربایجان اشاره کنیم. انجمن آذربایجان که جای اونها توی تهران اکباتان فعلی بوده، عضوی مثلا محمد حسن تقی‌زاده رو داشته و حتی یک کمیته داشته به نام کمیته ترور که در رأس اون حیدر اماغلو بوده که وظیفه ترور مخالفونش رو خودش داشته. اونطور که میرزا عطابک و حتی سید عبدالله بیبهانی توسط همین کمیته ترور میشه. انجمن آذربایجان با پشتیبانی و حمایت روس‌ها خیلی فعالیت توی آذربایجان انجام میدن و عملاً کارخونه و ادوات بسیاری رو توی اون منطقه راه اندازی میکنن. نقل هست در زمان به توپ بستن مجلس توسط لیاخوف، به گفته خیلی از شاهدانی که اونجا بودن، کاملا روشن و مشخص بوده که سربازان روس مسئولیت داشتن. خب این یکم نشون میده که اون موقع انجمن‌های تندرو مثل انجمن تبریز به سمت روس‌ها خیلی متمایل بودن. پس از به توپ بستن مجلس، حکومت نظامی توسط لیاخوف برقرار میشه و اطراف سفارت انگلیس رو هم محاصره میکنن و تا کسی نتونه به اونجا پناهنده بشه. ولی خب حکومت محمد علی شاه 18 ماه بیشتر دوام نمیاره و قیام مردم تبریز و اصفهان و گیلان توی 28 تیر 1288 نتیجه میده و در همین روز هم محمد علی شاه با 500 نفر از اعضای خانواده‌اش به سفارت روسیه پناهنده میشه و عملا حکومت محمد علی شاه سقوط میکنه. لیاخوف هم با مشروطه خواهان ملاقات میکنه و قول میده در خدمت دولت نوین مشروطه اون زمان باشه. اما در همین بینه که با حضور انگلیس و روسیه قرارداد 1907 بسته میشه و عملا انگلیس و روسیه بدون توجه به خواسته‌های مشروطه خواهان میان ایران رو به 3 قسمت تقسیم میکنن و نیروی قزاق رو هم تو ایران منحل میکنن. البته خب بعدها روس‌ها متوجه اشتباهشون میشن که با منحل کردن نیروی قزاق عملا نفوذ خودشون رو داخل ایران از بین بردن و شروع میکنن به کارشکنی کردن و عملا از دستورات سرپیچی میکنن. در مورد نیروی قزاق هم باید بهتون بگم که تا قبل انقلاب بلشویکی 1917 اکتبر 1917 روسیه توی ایران هستن و فکر میکردن که با انقلاب اکتبر دیگه کامل از ایران خارج بشن، ولی لنین رهبر انقلاب اکتبر روسیه دستور میده که توی ایران بمونن، ولی
سرهنگ رضاخان توی 8 فوریه 1917 فرمانده روس سرهنگ کلوژ رو دستگیر میکنه و از ایران اخراج میکنه و این عملاً پایانی بر 49 سال حضور نیروی قزاق داخل ایران است. نیروی قزاق موضوعیه که توی سفر دوم ناصرالدین شاه به فرنگ و بازدید نیروی قزاق روس توسط ناصرالدین شاه و از آرایش نظامی اون خوشش میاد و از تزار میخواد که همین نیرو رو داخل ایران راه اندازی کنه. این یک گوشه از اتفاقاتی بود که در زمان مشروطه از جانب انجمنها سبب میشه که نهایتاً منجر به پیروزی انقلاب مشروطه میشه. توی ادامه این ویدیو من سعی کردم که یه تعدادی از این انجمنها رو حالا اسامیشون رو با مراجعه به کتاب‌ها براتون بیارم. ممنون که با من تا انتهای این ویدیو همراه بودید.